گل محمدی محیط تست کنید. آفرین. چطور بود؟ عالی شد. دست در نکنه. ای بای دوربینم. حاجی استفاده. من چیکار کردیم؟ بله هوا باده. هوا باده. دریایی هم داره. نه دروازه. دو پا داره نمیتونه کل دوست ندارین تست کنین دوستان؟ خیلی خوشمزه است. این چیه؟ هشبا. تست کنیم. باید بیاییم همه اینجوری رژیم غذا بخوریم. برو به من زنگ بزن. با هم قرار بذار از یه ساعتی. این بر بیشتر غذایی عمره، مثلا چایی و دسر و اینا.
بگیرش خانم آقا ملالشی بالا عکس 50 تومن فیلم 100 خب ما بعد از اینجا میریم یه جای دیگر رو بهتون نشون بدیم. با ما همراه باشید ببینیم کجا میریم. اینجا هم که فهمیدیم کجاست. البته اینجا کم کم شلوغ میشه. تازه از ساعت 12 که شب شلوغ میشه.
انتهای استان. مرسی که همراه بودین. تا ویدیو بعدی خدافظ. بای.